سلام از طرف خودم و اعضای قدیمی کانال بهتون خوش آمد میگم و خیلی خوش اومدید به جمع قشنگ و خفن و باحال ما. اما سوالی که میخوام داخل این کلیپ ازتون بپرسم اینه که اگه همین الان همین ثانیه دو دستی $1000 تقدیمتون کنم باهاش چه کار میکنید؟ 99% مردم و افرادی که این $1000 میگیرن میرن باهاش غذا میخورن، غذایی که دوست دارن رو میخورن، گوشی که چند ماه منتظرن بگیرنش رو میخرن و استفاده میکنن، لباسی که دوست دارن رو میخرن و یا جایی که دوست دارن سفر میکنن و این $1000 رو اینجوری خرج میکنن و میره. و اون 1% از مردم که دقیقاً افراد باهوش و تیزهوش جامعه میان چه کار میکنن؟ میان همین $1000 رو میگیرن و با مدیریت سرمایه و سرمایه گذاری میان اینو در عرض یک ماه تبدیل به 5000 یا 4000 حداقل $4000 تبدیلش میکنن. و این چه اتفاقی میفته؟ یک ماه که میگذره به جای اینکه $1000 خرج کنن $2000 رو میذارن واسه خرج کردن هایی که دوست دارن، چیزایی که دوست دارن رو بگیرن و اون $2000 رو دوباره میبرن داخل چرخه سرمایه گذاری. و اینجوری باعث میشه که یک سری آدم این ذهنیت رو داشته باشن که لازم نیست خودمون کار کنیم برای پول، کار کنیم که پول به دست بیاریم. نه، باید یاد بگیریم که کاری کنیم که پول برامون کار بکنه و در واقع پولمون برامون پول بیاره. چطوری؟ کافیه که سرمایه گذاری رو یاد بگیریم. سرمایه گذاری یه سری متدهای متفاوتی داره که یکیش ترید کردنه که داخل همین کانال این رو به ساده ترین زبون بهتون یادش میدم که بتونید راحت در کمترین زمان که میگم تقریبا 1 ماه الی 1 ماه نیمیه، خب که بتونید قشنگ روزی 2-3 ساعت وقت بذارید و اینو کامل پروندهش رو ببندید و بعد از اون روزانه بتونید درآمد دلاری داشته باشین و کاری کنید که پولتون براتون پول بیاره. خیلی مبحث مهمیه و از اون به بعده که میتونید طعم زندگی قشنگ رو، طعم اون رویاهایی که داشتید فکر میکردید رو در عالم واقع حس کنید. خیلی مخلصیم، محتوا رو دنبال کنید. ارادت.